جماعت صوفیه قم و تهران، این جماعت که با لباس علماء شیعه در بین مردم ظاهر شده اند و در حوزه های شیعه از سفره امام زمان علیه السلام و نمک امام زمان علیه السلام تغذی می کنند و از طریق دشمنان آنان پیروی می کنند. در عین حال بینندگان محترم، اینها خودشان را صوفی نمی نمایند و با کمال بیش وقاحت و بیشرمی و عوام فریبی این چنین وانمود می کنند که گویا عرفان و تصوف دو چیز هست. خب برید ببینید کتب ابن عربی را، کتب عزیز الدین نصفی را، کتب ملا عبدالرحمن جامی را، بله کتب بزرگان این جماعت را که همه اونها که پیش تازان اینها هستند و پیش کسوتان اینها هستند، اونها خودشان را صوفی می نامند به خاطر اینکه صوفیه مورد لعنت واقع شدند، لذا اینها خودشان را عارف می نمایند.